نمایندگان اتحاد اروپا و سفارت‌های فرانسه، آلمان، بریتانیای کبیر و ایرلند شمالی ایالات متحده آمریکا شام 18 می در یک اظهارات مشترک از گزارش‌ها عاید وضع متشنج و درگیری‌های خشونت‌آمیز داخلی در ولایت مختار کوهستان بدخشان اظهار نگرانی عمیق کردند. ما دعوت از همه طرف‌ها می‌نماییم تا درای پس نمودن شدت وضعیت قوت و غیرت خود را دریغ ندارند، تحمل پیش نمایند، اینچنین از استفاده به معیار قوه و دعوت به زورآوری دست کشند. ما از حکومت جمهوری تاجیکستان دعوت بر او می‌آوریم که تا با رعایت قطعی ولایت قانون عمل نموده، اینچنین معیارهای احترام حقوق و آزادی‌های اساسی انسان را حتی در حالت‌های بحرانی مربوط به امنیت رعایت نمودن از طرف مقامات حفظ حقوق تامین کرده شود. تهدید و تعقیب عرض شده شهروندان و روزنامه‌نگاران و محدودیت وسیع معمولی دسترسی به اطلاعات، دورنمای کاهش با صورت شدت و بازگشت به ترتیبات مقرری را خلل دار می‌کند. از تلفات جانی سخت در تأسف هستیم و به اهل عائله‌ها اظهار همدردی صمیمی می‌نماییم. همدردی ما به مجروح شدگان از جمله ساکنان محلی و کارمندان مقامات حفظ حقوق نیز روانه شده است. گفته می شود در اظهارات دیپلمات‌های غربی این اظهارات در حال نشر شد که چند روز اخیر وضعیت در ولایت مختار کوهستان بدخشان خیلی بحران شده است. در جریان اعتراضها و عملیات حربی مقامات در 3 روز اخیر در خاروغ و اکثرا در روشان به اعتراف مقامات از هر دو طرف دست کم 10 نفر کشته و نزدیک 30 نفر زخمی شدند. تنها در نویه روشان و تنها روز 18 می بیش از 70 تن را برای اشتراک در ناآرامی‌های اخیر دستگیر کردند.